اول از همه بهم بگو که جانان چطور بود؟ خوشحال بود؟ بی خودی نگرانش میشی. مگه چشه؟ حالش خوبه. اون نه تو رو دوست داره و نه بی‌تاب دیدنته. راستش میخواستم بدونم که مشکل مالی داره؟ نه مشکلی نداره. باشه پس بگو چی شد؟ چی بشه؟ من بحثو شروع کردم. خب واکنشش چی بود؟ چی بهت گفت؟ باید چی بگه رحیم؟ نمیتونم بهت بگم، ناراحت میشی و